توی این سوال یک ترمز تسمه‌ای داده شده. سوال میگه که گشتاور مورد نیاز برای دوران این ترمز رو دوران این در اصل لوله رو محاسبه کنیم. همچنین نیرویی که داره وارد میشه برای ترمزگیری 25 پوند هست و ضریب اصطکاک بین تسمه و لوله 0.3 و ضریب اصطکاک بین لوله و سطح زیری 0.4 و صورت سوال میخواد که گشتاوری که باعث میشه این لوله بر نیروی ترمزگیری غلبه کنه و باعث دوران لوله بشه رو محاسبه کنیم. خب 3 تا جزء داریم، 3 تا عضو داریم. یکی این عضو مربوط به ترمزگیری هست، یکی کابل هست و یکی هم خود لوله. هر 3 تا رو مجزا تحلیل میکنیم. اول از این عضو مربوط به ترمزگیری یا دسته من استفاده میکنم. میگم که اگر ما این عضو رو داشته باشیم، توی نقطه O و نقطه A 2 تا دونه پین داریم. نقطه A تحت رو به بالا نیرو خواهد داشت، نقطه O رو به پایین نیرو خواهد داشت و همینطور یک نیروی 25 تایی اینجا داریم. اگر حول نقطه O من گشتاور بگیرم، سیگما M حول O گشتاور بگیریم، میشه مساوی 0، میشه 25 ضرب در بازو ضرب در فاصله نیرو تا نقطه O. خب این طول رو ما داریم اینجا 4 اینچ، زاویه رو هم داریم 45، پس فاصله این دوتا میشه 4 تا کوسینوس 45 درجه. خب پس اگه گشتاورگیری رو انجام بدم میشه 25 ضرب در 15 به اضافه 4 تا کوسینوس 45 بایستی مساوی باشه با اسم اینجا رو بذاریم، اسم این نیرو رو بذاریم T2، مساوی باشه با T2 ضرب در 4 تا کوسینوس 45 ضرب در فاصلش. خب میتونیم به این وسیله مقدار T2 رو به دست بیاریم. مقدار T2 رو اگر حساب بکنیم میشه 157.6 پوند. 157.6 پوند این مقدار T2. خب حالا بریم سراغ کابل. ما یک کابل داریم که از این طرف نیروی T2 داره بهش وارد میشه، اینجا T2 بوده، و از این طرف هم نیروی T1 بهش وارد میشه و رابطه‌ای که داریم این هست T2 برای کابل رابطه‌ای که داریم اینه T2 برابر با T1 ای به توان مو تتا. خب T2 رو مقدارش رو دارم. مقدار T2 چقدر هست؟ مقدار T2 رو هست 157.6. پس می نویسم 157.6 برابر با مقدار T1 ضرب در ای به توان ضریب اصطکاک رو برای کابل و لوله داریم 0.3 ضرب در ای به توان 0.3. زاویه هم 180 درجه هست ضرب در پی و میتونیم از این رابطه مقدار T1 رو به دست بریم. مقدار T1 رو اگر حساب بکنیم میشه 61.4 پوند. این هم مقدار T1. خب حالا بریم سراغ لوله. برای لوله ببینیم چه وضعیتی پیش میاد. برای لوله ما روی لوله یک نیروی T1 اینجا داریم، یک نیروی T2 اینجا داریم، یک نیروی عمود اسمش رو بگذاریم مثلا N1 اینجا داریم که زاویهش با عمود 30 درجه هست، این 30 درجه که اینجا داده، و یک نیروی مو N1 هم داریم. این نیرو رو من قشنگتر بکشمش، N1 اینجاست. یک نیروی مو N1 هم داریم اینجا، این هم مو N1. این زاویه رو داریم 30 درجه، این زاویه رو هم داریم 30 درجه. از این طرف هم برای نقطه تماس لوله با سطح زیریش اینجا یک نیروی N2 دارم که اون هم زاویهش با عمود برابر با 30 درجه هست. یک نیروی اصطکاک هم به این سمت دارم، مو N2، که اون هم زاویهش با افق 30 درجه هست. خیلی حالا بریم سراغ تجزیه تحلیل لوله. برای لوله من میام دو تا رابطه سیگما fx و سیگما fy مساوی با 0 رو اول استفاده میکنم. مینویسم سیگما fx برابر با 0. خب در جهت x چی داریم؟ ما نیروی n1 رو داریم که مؤلفش به سمت راست خواهد بود. پس میشه n1 مؤلفه در اصل افقیش به سمت راسته، میشه n1 سینوس 30 درجه، n1 سینوس 30 درجه
دیگه N2 مو N2 و مو N1 به سمت چپ مؤلفه خواهند داشت، پس همه علامت منفی بایستی داشته باشن. پس میذارم منهای مو N1 کوسینوس 30 درجه به سمت چپ، منهای N2 سینوس 30 درجه به سمت چپ، این N2 این هم زاویهش 30 درجه، و منهای مو N2 کوسینوس 30 درجه به سمت چپ مساوی 0. خب میتونیم مقادیر رو جایگذاری بکنیم توی این رابطه. میشه N1 ضرب در سینوس 30 درجه نیم هست، منهای مو رو داریم 14 بین ضریب استکاک بین لوله و سطح زیری 14 بوده، 14 کوسینوس 30 درجه ضرب در N1 منهای نیم N2 سینوس 30 درجه نیم هست، منهای 14 کوسینوس 30 درجه N2 مساوی با 0. خب میتونیم مقادیر ضرایب N2 و N1 رو با همدیگه جمع و تفریق کنیم و یه رابطه بین N1 و N2 به دست بیاریم. رابطه‌ای که به دست میاد اینه 15 صدم N1 مساوی هست با 85 صدم N2 و میتونیم مقدار یکی رو بر حسب یکی به دست بیاریم. مقدار N1 تقریبا میشه 5 و 67 صدم N2. خب این یه رابطه. حالا بریم سراغ رابطه سیگما F Y مساویه با 0. سیگما F Y مساویه با 0. در جهت Y چی داریم؟ خب رو به بالا N1 رو داریم، مو N1 رو داریم و N2 رو داریم که مؤلفه رو به بالا خواهند داشت و رو به پایین هم مو N2 رو داریم، T2 رو داریم و T1 رو داریم که اونها هم مؤلفه هاشون یا خودشون رو به پایین هستن. خب رو به بالا رو بنویسیم، میشه N1 کوسینوس 30 درجه رو به بالا به اضافه با مو N1 سینوس 30 درجه رو به بالا به اضافه با N2 کوسینوس 30 درجه رو به بالا و منهای با مو N2 سینوس 30 درجه رو به پایین. ضمناً منهای T1 منهای T2 هم رو به پایین داریم مساویه با 0. خب میتونیم دوباره مقادیر رو جایگذاری بکنیم. میشه N1 کوسینوس 30 به اضافه با ضریب استکاک رو داریم 14 ضرب در N1 ضرب در سینوس 30 که نیم هست به اضافه با N2 کوسینوس 30 منهای 14 ضرب در نیم ضرب در N2 14 ضرب در نیم ضرب در N2 منهای T1 رو داریم 61 و 14 T2 رو داریم 157 و 6 مساوی 0. خب میتونیم از این رابطه مقدار رابطه بین N1 و N2 به دست بیاریم. رابطه بین ساده بکنیم، مثلا این اعدادش رو اگر ساده بکنیم این اعداد رو میشه 1 ممیز 0.7 صدم N1 به اضافه با 67 صدم N2 مساوی با 219. این مقادیر رو هم ببریم سمت راست تساوی مساوی 219. خب میتونیم مقدار N1 رو از این بالا توی پایین جایگذاری بکنیم و بعد یک رابطه بر حسب N2 به دست میاد. خب از این رابطه به دست میاد که 1 ممیز 0.7 ضرب در N1 که 5 و 67 هست به اضافه با ممیز 67 صدم N2 برابر با 219. خب مقدار N2 از این رابطه به دست میاد. N2 میشه 32 نیم و همینطور میتونیم N1 رو هم پیدا بکنیم با جایگذاری. N1 میشود 184 و 14. خب مقدار N1 و N2 به دست اومد. حالا میام دوباره توی همین لوله و این دفعه سیگما M می نویسم، گشتاور می نویسم حول مرکز لوله، گشتاور حول مرکز لوله می نویسم. خب این قسمت رو من پاک کنم که جا برای گشتاورگیری داشته باشیم. اینجا رو پاک کنیم. خب برای گشتاور حول مرکز لوله می نویسم سیگما M حول مثلا H برابر با 0. H کجاست؟ مرکز لوله. خب ببینیم چی داریم. N1 و N2 که از مرکز لوله میگذرن، عمود هستن به لوله، پس اینا گشتاوری نخواهند داشت. T1 رو داریم، T2 رو داریم، مو N1 رو داریم، مو N2 رو داریم و خود M رو هم داریم. خب علامت
ساعتگرد رو بگیریم مثبت و پاد ساعتگرد رو میگیریم منفی. خب چی داریم؟ گشتاورها رو بنویسیم. میشه منهای m، گشتاوری که مورد نیاز ما هست. دیگه چی داریم؟ T1 کمکش میکنه، پس منهای T1 ضرب در شعاع لوله رو داریم 10 اینچ، پس T1 ضرب در 10. T2 خلاف جهت هست به اضافه T2 ضرب در 10 اینچ. مقادیر T2 و T1 رو قبلا حساب کردیم. دیگه چی؟ یه دونه مو N1 داریم که به صورت ساعتگرد گشتاوری ایجاد میکنه، پس به اضافه مو N1 ضرب در 10 اینچ و مو N2 رو هم داریم که اون هم به صورت ساعتگرد گشتاوری ایجاد میکنه، به اضافه مو N2 ضرب در 10 اینچ برابر با 0. خب بتونیم مقادیر رو جایگذاری بکنیم. من m رو اگر ببرم سمت دیگه تساوی m میشه منهای T1 منهای 61 و 14. میتونیم 10 رو از همه فاکتور بگیریم، پس بنویسم 10 ضرب در پرانتز باز منهای T1 منهای 61 و 14 به اضافه T2 157 و 6 به اضافه مو N1 یعنی ممیز 14 ضرب در 61 و 14 به اضافه مو N2 یعنی ممیز 14 ضرب در ببخشید N1 رو اشتباه جایگذاری کردیم. N1 ممیز 14 ضرب در N1 مقدارش هست 5 مقدارش هست N1 رو مقدارش رو داریم 184 و 14. N2 هم داریم 32 و نیم، پس ضرب در 14 ضرب در 184 و 14 به اضافه با 14 ضرب در 32 و نیم ضرب در 32 و نیم پرانتز بسته. خب میتونیم از این رابطه مقدار m رو حساب کنیم. مقدار m رو اگر حساب بکنیم میشه تقریبا 1830 پوند اینچ گشتاوری که باعث میشه این لوله به حرکت در بیاد.